همه خانواده ها رازهایی درون خودشون دارن که دوست ندارن همه ازش باخبر شن. اما همیشه رازهای درون خانواده که خوب نیستن. گاهی باید گفتشن، فریاد زدشن، فاش شن. ولی خب گاهی این رازها میشن مثل زخمهای کهنه. دیده نمیشن اما با یه تاچ کوچیک شروع میکنن به خون ریزی. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگه به داستان‌های هیجان انگیز و جنایی علاقه دارید، میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی ویدیوی جدید میذارم زودتر از همه ازش باخبر شید. دختران، پرونده امروز به نسبت هم اسم و شخصیت زیاد داره به نسبت پرونده های دیگه‌ای که کار کردیم و من تمام تلاشمو میکنم براتون جوری بیان کنم که تمام شخصیت ها رو بشناسید. هم شکل این فیلمای عجیبه، از این فیلمایی که خانواده های اشرافی داخلشن با رازهای دارک و ترسناک. و البته تم پرونده امروز تم گاسیپه. اوکی، پس اسنک، تخمه، چوسفیل، هر چیزی که دارید بیارید، چون با هم تو پرونده امروز حسابی گاسیپ داریم. اینو میخواستم آخر پرونده بگم ولی دیدم نه، اصلا مزهش به همینه که از الان بدونید تم پرونده چجوریه. میخوایم توی قزاقستان شهر آلماتی با یه خانواده آشنا شیم. خانواده بزرگ و اشرافی ریژاکوف که توی یکی از مناطق لاکچری نزدیک کوههای آلماتی زندگی میکنن. یه خونه ویلایی بزرگ با چشمانداز خاص، جایی که 3 نسل کنار هم دارن زندگی میکنن و هیچ چیزی از رفاه کم ندارن. گادفادر این خانواده مردی به نام سرگی الکساندروویچ ریژاکوف، یه افسر سابق که توی افغانستان خدمت کرده و بعد از پایان دوران نظامی وارد دنیای بیزینس شده. کارش چیه؟ فروش مبلمان لاکچری، ظروف شیشه‌ای و کلاً وسایل دکوریشن. اما نه به صورت کم و تفننی، بلکه جدی و توی لول بالا. این گادفادر ریژاکوف نمایشگاه‌های بزرگ توی آلماتی و جاهای دیگه راه انداخته. نمایشگاه‌هایی پر از مبلمان کلاسیک و مدرن ایتالیایی، از اون مدلایی که توی هر خونه‌ای دیده نمیشه. بیزینسش دائم در حال رشد بود، کالکشنش آپدیت می‌شدن و اینکام خانواده به حدی بود که به ندرت چیزی کم داشتن. همسرش لئونیدا بود، یک همسر همیشه همراه و 2 دختر داشتن به اسمهای مارینا و اولگا. مارینا دختر بزرگ خانواده بود. 2 بار ازدواج کرده بود اما هر 2 رابطه‌اش به طلاق ختم شده بودن. با همسر اولش یه پسر و یه دختر داشت و با همسر دومش هم یه دختر. اولگا دختر کوچکتر خانواده با یک مردی ازدواج کرده به نام آندری شماکوف. رابطه اولگا و آندری نسبتاً پایدارتر بود و توی همون خونه داشتن با بقیه اعضای خانواده زندگی می‌کردن، یعنی با اون گادفادری که ازش نام بردیم، در واقع با پدر و مادرش و اون یکی خواهرش. این که میگم رابطه‌شون نسبتاً پایدار بود و نگفتم خیلی زندگی عالی داشتن با هم دیگه، حالا دلایلش رو جلوتر متوجه میشید. اما حالا هرچی بود از هم جدا نشده بودن مثل خواهرش. آندری داداشمون داماد سرخونه بود. اولگا و آندری هم 3 بچه داشتن. همه این بچه‌ها در کنار خانواده‌شون زیر یک سقف خیلی بزرگ و لاکچری کنار گرندپا گرندماشون زندگی می‌کردن. البته یه نکته مهمی رو باید بهتون بگم. لیزا دختر کوچیک مارینا با همسر دومش همیشه توی این خونه نبود. بعضی وقتا میرفت پیش پدرش الکساندر پیلایوف. اسم کاملش الیزاوتا پلایوا هست که ما همون لیزا صداش میکنیم و باهاش تا انتهای کیس کار داریم. خب بچه‌ها بیایید با هم یه مروری بکنیم. من خودم هم یادم بمونه، برای شما هم کاملا ملکه ذهنتون بشه، چون تمام شخصیت هایی که الان نام بردم رو ما باهاشون کار داریم و شخصیت هایی نیستن که بگم حالا دیگه میخوان از کیس برن کنار، برای همین دارم منشنشون میکنم. دخترهای این خانواده به ترتیب دختر بزرگتر مارینا که 2 بار ازدواج کرده بود، هر 2 بارم جدا شده بود. بچه آخرش از ازدواج دومش اسمش لیزا بود. لیزا که گفتم بهتون تا انتهای کیس شخصیت مهمیه و باش کار داریم. دختر کوچکتر خانواده هم اولگا بود اسمش. چرا من این پرونده رو انتخاب کردم؟ من اسامی فامیل خودم هم حفظ نمی کنم. چون پرونده جالبیه، برای همین انتخابش کردم.
از اون طرف معمولاً یه مهمون همیشگی هم داشتن، یک خانومی به اسم بابا لوبا. این خانوم هم از دوستای قدیمی لئونیدا بود، گادمادر خانواده، به اصطلاح مادر اعظم خانواده، و هم گادمادر اولگا شده بود. اسم کاملش لیوبوف دمیانوناست و بچه‌ها بهش میگن بابا لوبا، یعنی مادر بزرگ لوبا، و حالا منم همون صداش میکنم. این خانوم بیشتر سال رو توی هلند زندگی میکرد، ولی هر بار که میومد یه 2 ماهی توی خونه ریژاکوفا میموند و عملاً عضوی از خانواده‌شون بود. خب پس اگر دقیق تر به این خانواده نگاه کنیم، یه جورایی به جای 5 تا بزرگسال 6 تا بزرگسال دارن تو این خونه زندگی میکنن. البته یه خونه به این بزرگی، با این متراژ، با این همه طبقه و این تعدادی که داخلش دارن زندگی میکنن، قطعاً پر از بچه هم هست، نمیشه همه چیز رو به خود خانواده سپرد دیگه. پس این خانواده اشرافی یک آشپز دارن، یک نظافتچی دارن، یک بیبی سیتر دارن، یه درایور و یک باغبون که همه اینا دارن دائم با این خانواده زندگی میکنن. حتی ماساژور شخصی و متخصص ناخن هم دارن که دائم به خونه اینا رفت و آمد دارن، ولی دیگه باهاشون زندگی نمیکنن. خلاصه همه چی برای یه زندگی راحت، لاکچری و بی دردسر مهیا بود. توی دنیایی که الان ما داریم میبینیم و اکثرا خانواده ها دارن بیشتر از هم فاصله میگیرن، خانواده ریژاکوف دقیقاً برعکس بقیه خانواده ها عمل میکردن. 3 نسل زیر سقف داشتن با هم زندگی میکردن، کیچن مشترک داشتن، برنامه های سفرشون همیشه دست جمعی بود و لایف استایلی که کامل و بی‌نقص بود. سفرهای لاکچری اروپاییشون هم که مدام به راه بود، و وقتی میگم لاکچری یعنی واقعا سفرهای آنچنانی، بهتره بگیم از بهشت هایی که با هم میرفتن لذت میبردن. اما پشت این ظاهر لاکچری و پر از آرامش حقایقی پنهانه که کم کم خودشون رو شروع میکنن به نشون دادن. و obviously معلومه که این همه آدم نمیتونن کنار هم انقدر خوشبخت زندگی کنن. معلومه که تو هر زندگی مشکلات وجود داره. معلومه که هر 2 نفری ممکنه پرشون بپره هم بگیره و با هم به مشکل بخورن. شما دو قلو رو بزنین کنار هم، نمیتونن 24 ساعت هم تحمل کنن، همیشه عالی باشن. و البته قطعاً یه چیزای دارکی وجود داره که داستانشون اومده تو چنل ما. بریم به ماه می سال 2019. ماجرا از جایی شروع شد که مارینا، دختر بزرگ خانواده، اومد و لیزا، دخترش رو از پیش پدرش الکساندر برداشت. گفتیم این 2 نفر از هم جدا شده بودن و گفتیم که لیزا هر از گاهی پیش پدرش بود، هر از گاهی پیش مادرش. پس یعنی یه جورایی مشترک داشتن با هم لیزا رو بزرگ می‌کردن. چرا اومد لیزا رو از پیش پدرش الکساندر برداشت؟ به خاطر اینکه چند روز بعد توی خونه ریژاکوف ها یک جشن تولدی بود، جشن تولد 6 سالگی یکی از نوه‌هاشون، در واقع یکی از پسرای اولگا و آندری، و خب دلشون می‌خواست که لیزا هم توی این جشن تولد شرکت کنه. حالا باز دوباره وقتی ما میگیم جشن تولد، منظور یه دوره همی ساده نیست که چند نفر بیان و کادو بدن، کادو باز کنن، یه دستی بزنن، کیکی ببرن، تموم بشه بره. نه، یک تولد کاملا لاکچری و خاص. حیاط پر شده بود از بادکنک‌های قشنگ، چیزای تزئینی بسیار گرون، سرگرمی‌های مختلف برای بچه‌ها و یه مدلی که من هم خیلی دوست داشتم تو اون جشن تولد شرکت کنم. منم دعوت می‌کردید. همه چیز شاد و آروم به نظر میاد. جشن تولد تموم میشه. فردا 11 الکساندر، پدر لیزا، به مارینا زنگ میزنه تا حال لیزا رو بپرسه. و مارینا بهش میگه که همه چیز عالیه، همه چیز خوبه، لیزا هم خوبه، نگران نباش. اما شب بعد، یعنی 12، دور بر ساعت 9 شب، یه تماس عجیبی گرفته میشه. مارینا به الکساندر زنگ میزنه و با استرس و نگرانی میگه سری بیا بیمارستان، لیزا از مجسمه افتاده پایین. الکساندر وحشت زده خودشو میرسونه به بیمارستان و اولین چیزی که براش عجیب بود همون بیمارستان بود، چون اون بیمارستان مخصوص بزرگسالان بود و نه کودکان. متوجه میشه لیزا رو آوردن به بیمارستان به خاطر اینکه توی حیاط عمارت یک مجسمه خیلی سنگین و بزرگی وجود داشته و افتاده روی این بچه و با وزنش لیزا رو له کرده. لیزا رو مادرش مارینا و پدر بزرگش سرگی آورده بودن. کمی بعدم اولگا و آندری همراه با بقیه اعضای خانواده و بچه‌ها خودشون رو رسونده بودن به بیمارستان. لیزا توی بخش مراقبت‌های ویژه بود که درست کنار بخش ایمرجنسی قرار داشت، اما الکساندر نتونست ببینتش. آندری رفت جلوی ورودش رو گرفت، نذاشت که داخل اتاق شه و این باعث شد که یک درگیری فیزیکی بینشون پیش بیاد. درگیری فیزیکی
خیلی بدجور که بچه‌ها هم ترسیدن. در نهایت یه پرستاری اومد مداخله کرد و به الکساندر گفتش که لیزا بیهوشه. حالا الان تو بری پیشش یا نری خیلی تفاوتی براش نداره. دقت کنید، پرستار به الکساندر میگه لیزا بیهوشه. یه چیزو بهتون بگم تو این پرونده. جزئیات بسیار مهمن. اوکی؟ یعنی هر چیزی که شما فکر میکنید خب این که یه اطلاعات نرمال و معمولیه، یک اطلاعاتیه که جلوتر یا بهش میرسیم یا برای ما سوال به وجود میاره. پس به هر چیزی توی این پرونده دقت کنید. الکساندر از لای پرده‌ای که جلوی شیشه های بخش آیسیو کشیده شده بود تونست یه نگاهی به داخل اتاق بندازه. لیزا رو میبینه کاملا بی حرکت اونجا دراز کشیده، چشماش کامل باز بود، برهنه بود و یک دستگاه تنفس مصنوعی بهش وصل بود. و اگر لیزا بیهوشه پس چرا چشماش بازه؟ اگر چشماش بازه و بیهوشه پس چرا هیچ تکونی نمیخوره؟ الکساندر وقتی خودشو به بیمارستان رسون تنها چیزی که میخواست ببینه دختر کوچیکش لیزا بود. دختری که فقط چند ساعت پیش سر حال و شاد توی یه جشن تولد خانوادگی داشت میدوید. الان بیجون روی تخت بخش مراقبت‌های ویژه دراز کشیده. همون موقع که پرده ها رو زد کنار و حالت لیزا رو دید، وقتی چشمش به مانیتورهای دستگاه افتاد فهمید همه خطها صافن، یعنی هیچ نشونه‌ای از حیات وجود نداره. خیلی حالش بد بود، میخواست بره کنار دخترش، حتی اگر دخترش مرده، اما بهش اجازه نمیدادن بره کنار دخترش. بعد از چند دقیقه تازه وقتی پزشکا رسما اعلام کردن که لیزا از دنیا رفته، تونست بالاخره بره پیش بچهش. بدن لیزا کاملا سرد شده بود. پوستش سفید و بیروح بود و موهاش خیلی در هم ریخته بود. یه حالتی که انگار توی خاک غلط خورده باشه. و این برای الکساندر خیلی عجیب بود. مگه همین چند ساعت پیش این بچه مجسمه نیافتاده روش؟ پس چرا انقدر بدنش سریع یخ شده؟ چرا انقدر پوست بدنش سریع تغییر رنگ داده و داره رو به سفیدی کامل میره؟ بعد چرا انقدر توی موهاش پر از گل و خاکه؟ لیزا دختری بود که هر چقدر میرفت تو حیاط بازی کنه بازم غلط نمیزد تو گل و خاک. میدونید یک پرستیژ خاصی داشتن این خانواده. از اون طرف الکساندر روی شکم و پای لیزا بریدگی هایی دید. وقتی که بچه‌شو بغل کرد احساس کرد کمر لیزا هیچ انعطافی نداره، مثل یک جسم کامل خشک شده بود. و خب ما تو پرونده های جنایی این رو یاد گرفتیم، بعد از 3-4 ساعت مرگ بدن به این سرعت خشک نمیشه. پزشکا به الکساندر یک چیزی رو گفتن لیزا رو از قبل از اینکه بیارن مرده بود، یعنی وقتی که آوردنش بیمارستان آلردی جونش رو از دست داده بود. حالا دقیقاً بهش نمیگن، مثلا نمیگن چند دقیقه یا چند ساعت قبل لیزا جونش رو از دست داده بود، نمیگن توی راه بیمارستان جونش رو از دست داده بود، هیچ کدوم از این جزئیات رو نمیگن، در همین حد ساده‌ای که من به شما گفتم. الکساندر به یکی از پرستارا میگه اگر لیزا از قبل مرده بود پس چرا آوردینش توی بخش ICU؟ و پرستار یه ذره حالتی که انگار هول میشه، نمیدونه واقعا باید چه جوابی بده و میگه که ما به عنوان پرستار فقط کاری رو کردیم که ازمون خواسته بودن. حالا سوالی که پیش میاد، کی از شما خواسته بود کودکی که آلردی از دنیا رفته رو بیارید توی ICU و چند ساعت اونجا نگهش دارید؟ عجیب تر از همه اینا وضعیت ظاهری لیزا لباساش بود. یعنی چی؟ لباسای لیزا کاملا تمیز بودن، هیچ لکه خونی، هیچ خاکی یا رد علفی روشون نبود. گرفتید چی شد؟ پوستش، موهاش کثیف و گلی و خاکی بودن، اما لباساش به شدت تمیز بودن. انگار بدنش از قبل شسته شده، لباساش عوض شده و بعد آوردنش به بیمارستان. خب میدونم که الان برای بعضی ها ممکنه این سوال پیش بیاد، شاید چون لیزا برین دد شده بوده گذاشتنش توی بخش ICU و میخوام این رو هم بهتون توضیح بدم. لیزا توی وضعیتی به بیمارستان رسید که بهش میگن biological death.
من نمیدونم دقیق ترجمه فارسیش چی میشه. من گوگل زدم ترجمه فارسیش رو، فارسی نوشته بود مرگ زیستی. حالا نمیدونم چقدر درسته، اصلا اصطلاح پزشکیش به فارسی این میشه یا نه، ولی حالتیه که یعنی قلب و مغز دیگه هیچ فعالیتی ندارن و این بایولوژیکال دت با برین دت فرق میکنه. توی برین دت مغز به طور کامل و غیر قابل برگشت، حداقل تا به الان علم امروز، از کار افتاده، ولی قلب ممکنه هنوز با دستگاه کار کنه. درسته؟ که خب توی این حالت فرد رو به یه سری دستگاه وصل میکنن، تنفسش مصنوعیه، اعضای بدنش گاهی قابل اهدا هستن. حالا قانونا توی اکثر کشورها برین دت برابر با مرگ قطعی، اما توی بایولوژیکال دت تمام اعضای حیاتی مثل قلب، ریه، مغز از کار افتادن. بدن وارد مرحله تجزیه میشه و هیچ امیدی به برگشت نیست. با دستگاه ها هم دیگه نمیشه کاری کرد. همون حالتی که بدن کاملا مرده حساب میشه. ولی چیزهایی که الکساندر داشت روی بدن دخترش میدید، بدنش، لباساش، تایم، زمان بندی ها، هیچ کدوم با عقل جور در نمیومد و براش یک عالمه سوال به وجود آورده بود و هیچ شاهدی هم وجود نداشت که دقیقاً بگه چه اتفاقی افتاده. همون شب پلیس خونه و حیات خانواده ریژاکوف رو بررسی کرد، چون روی بدن این دختر آثار ضربه دیده میشد، ولی خب هیچ کس ندیده بود که دقیق چه اتفاقی برای این دختر افتاده. یعنی این همه ادالت دارین توی اون خونه زندگی میکنید و هیچ کس ندیده که چی شده. اوکی، باش. ماجرا شروع شد به پیچیده تر شدن. رسیدگی های قضایی شروع میشه، البته نه همون موقع، و این رسیدگی های قضایی که حالا از اینجا به بعد میخوام براتون تعریف کنم یک خط زمانی 5 ساله است. 5 سال طول میکشه تا این پرونده به دادگاه بره. حالا توی دادگاه کیا طرف همن، روبروی همن؟ یه طرف پدر لیزا، الکساندر، از یه طرف دیگه خانواده مادری لیزا، همون خانواده‌ای که هیچ کدومشون شاهد ماجرا نبودن ولی هر کدوم نظری داشتن. خانواده مادر لیزا میگفتن که، یعنی همین خانواده اشرافی، این فقط یه اکسیدنت تلخ بوده، یه مجسمه سنگی توی حیاط افتاده روی بچه. اما الکساندر و مادرش مطمئن بودن که این فقط یک اکسیدنت نبود. یه چیزی توی دلشون میگفت که این یک اتفاق عادی نبود که برای لیزا افتاد. خب یکم از این خانواده بیشتر براتون بگم. هر دو تا دخترای سرگی ریژاکوف تحصیلای خیلی خوبی داشتن. مارینا رفته بود تو فرانسه تحصیل کرده بود، اولگا توی آمریکا، و بعد از اینکه تحصیلاتشون تموم شده بود دوباره برگشته بودن به کشور خودشون و داشتن با خانواده‌شون زندگی می‌کردن. همسر اول مارینا یک آقای اوکراینی بود به اسم رومن که مارینا باهاش 2 تا بچه داشت، یک پسری به اسم کریل و یک دختری به اسم سوفیا. اما بعدش هولوهوش سال 2011 مارینا با الکساندر آشنا میشه. از همسر اولش جدا شده اما با یک مرد دیگه‌ای در رابطه است. ولی خب بعد از آشنایی با الکساندر، انقدر الکساندر اصرار داشت که این رابطه رو جدی جلو ببرن که اون رابطه رو تموم کرد و با الکساندر ازدواج کرد. این سریع ازدواج کردن و عجله الکساندر برای ازدواج واسه هیچ کدوم از اعضای خانواده قابل درک نبود. ولی خب مراسم عروسی برگزار شد. یه هانیمون کوچیک رفتن، چند وقت یه تایم کوتاهی یه خونه اجاره کردن و بعد دیدن که تو خونه اجاره‌ای و اینجور جاها نمیتونن زندگی کنن و باز دوباره برگشتن خونه پدر و مادر مارینا. حالا در رابطه با خرج و مخارج هانیمون و عروسی و اینام جلوتر بهتون میگم. گفتم بچه‌ها هر دیتیلی توی این پرونده واقعا مهمه. و تو این قسمت از پرونده که هستیم همه با هم دارن زندگی میکنن. مادر و پدر مارینا که پدر خونده مادر خونده اصلی خانواده‌ان، خواهرش اولگا با همسرش و بچه‌هاش، خود مارینا با الکساندر و بچه‌های مارینا از همسر قبلیش. یه خونه همیشه شلوغ. سرگی گادفادر خانواده، همونطوری که قبلا هم گفته بودیم، توی کار تجارت مبلمان بود دیگه. اونم نه مبل‌های معمولی بلکه مبل‌های بسیار بسیار گرون. لیونیدا مادر خانواده معلم بود ولی مدرسه رو کنار میذاره و تمام وقتشو برای نوه‌هاش میذاره. شوهر اولگا هم یعنی آندری مأمور امنیت ملی بود و مسئول یکی از بخش‌های منطقه‌ای. خب سمت شوهر اولگا آندری رو هم توجه بکنید، سمت بالاییه. از اون طرف اولگا به شکل غیر رسمی کمک دست پدرش توی بیزینس بود، در کنارش جواهرات دستساز تولید میکرد و خب یک سهمی هم داشت توی این زندگی و این همه ثروت دیگه.
الکساندر موقعی که با مارینا ازدواج کرد فروشنده مکمل‌های ورزشی بود. لیزا هم سال 2012 به دنیا اومد، کمتر از 1 سال بعد از ازدواج مارینا و الکساندر، و فقط 1 سال بعد توی سال 2013 روند طلاق این زوج شروع شد. از نگاه این خانواده اشرافی مقصر اصلی شکست و تمام شدن این رابطه الکساندر بود. به خاطر اینکه برخلاف بقیه مردهای خونه نتونسته بود برای خودش یک کاری یا جایگاه درست حسابی دست و پا کنه. خب ببینید ما داریم از یک خانواده اشرافی صحبت میکنیم که یه سرش تو قدرته، یه سرش تو پول و بیزینس و چیه. اون یکی دامادشون آندری هم سرش به تنش میارزه. بعد الکساندر این وسط داره مکمل‌های ورزشی میفروشه، اونم دست فروشی، مثلا چجوری بگم، مغازه هم نداره حتی. نه که بخوام بگم این شغل بده ها، برای این خانواده شغل درست حسابی نبود. چند باری سعی کرده بود با پدرزنش صحبت کنه، یعنی با گادفادر این خانواده. ایده‌های مختلف برای بیزنس داده بود، اما خب سرگی اینجوری بود که داری چرت میگی عزیز من، ایده‌ای که میدی واقعا چرت و پرته. سرگی اصلاً ایده‌ای الکساندر رو قبول نداشت. از اون طرف هم الکساندر میگفت شما اگه میخواید من یه پست و مقام خوبی به دست بیارم کمک من کنید، من دارم این همه مثلا به شما ایده میدم، شما هم من رو حمایت کنید. سرگی هم مستقیم بهش نه نمیگفتا، میدونی یه بی‌تفاوتی به خرج میداد. نه بهش میگفت چقدر داری چرت میگی، نه بهش مثلا میگفت باشه من حمایتت میکنم. کامل صفر، کاملا بی تفاوت. انقدر بی تفاوت از این ایده‌ای الکساندر رد شد که الکساندر خودش دلسرد شد و دیگه کم کم بی خیال هر چشم داشتی به این که مثلا حالا این خانواده دستشو بگیرن شد. یه جورایی کلاً هم بی خیال کار کردن شده بود. بیشتر وقتشو توی خونه میگذروند با این خانواده و همین باعث شد که تمرکزش بره سمت تربیت بچه‌های بزرگتر مارینا. بچه‌هایی که از خودش و مارینا نبودن دیگه، بچه‌هایی که مارینا با همسر اولش اینا رو به دنیا آورده بود. ولی خب انقدر روش تربیتی الکساندر سختگیرانه و خشک بود که توی این خانواده به چش همه می اومد. ببینید روش تربیتی این خانواده بسیار روش تربیتی ملایمی بود. چجوری براتون مثال بزنم؟ نه اینکه سختگیر نباشن، نه اینکه چیزی براشون مهم نباشه، اما مثلا تون صداشون همیشه پایین بود. نمیدونم، تنبیه فیزیکی نداشتن، توهین‌های مثلا آنچنانی نداشتن. بالاخره گادمادر خانواده یه زمانی معلم بود و اصلا روش‌های تربیتی سفت و سخت رو نمیپسندید و اینجور تربیت‌ها جایی نداشت تو خونه اونا. اما الکساندر کلاً مدل تربیتش ذره کیشمیشی تر بود به اصطلاح. مثلا یه بار جلوی همه به یکی از بچه‌های مارینا شدیداً پرخاش میکنه، سر یه چیز خیلی معمولی داد بدجوری سرش میزنه و این برای سرگی گادفادر خانواده واقعا خط قرمز بود. حسابی عصبانی میشه و بهش میگه که تو کی باشی که سر بچه‌ها، سر نوه‌های من اینجوری فریاد بزنی؟ از خونه برو بیرون. از اون روز به بعد الکساندر دیگه رسما تو خونه این خانواده زندگی نکرد. ولی خب رابطه‌شون هم هنوز با هم کاملا قطع نشده بود. مثلا بچه‌های مارینا یه سری آلرژی داشتن به بعضی از چیزای خاص، مثلا مثل چاکلت یا حالا چیزای دیگه. و دکتر گفته بود یه مدت بعد محیط زندگیشون رو عوض کنن. برای همین رفته بودن به یک ویلای دیگه‌ای و اونجا داشتن موقت زندگی می‌کردن، مارینا با بچه‌هاش و با الکساندر. برای همین میگم ارتباطشون کاملا با هم قطع نشده بود. دیگه تو خونه اشرافی با اونا زندگی نمی‌کرد، اما تو این ویلا هم رفته بود. تا اینکه ما میرسیم به جدایی این زوج. گفتیم خیلی هم سریع از هم جدا شدن دیگه، یعنی خیلی سریع ازدواج کردن، خیلی سریع لیزا به دنیا آمد و 1 سال بعد از به دنیا آمدن لیزا این زوج از هم جدا شدن. بعد از طلاق دادگاه حضانت لیزا رو داد به پدرش یعنی الکساندر، ولی خانواده ریژاکوف میگن که لیزا بیشتر وقتش رو داشت توی خونه مثلا ما توی این خونه بزرگ میگذروند، با مادرش، با خالش، با حالا شوهر خالش، با مادر بزرگ پدر بزرگش. و وقتی میگم این خانواده یک استایل خاصی داشتن یعنی چی؟ یعنی مثلا وقتایی هم که لیزا میرفت خونه پدرش و تایم حضانتش با پدرش بود، خانواده مادری لیزا براش درایور میفرستادن، یعنی با درایور میرفت، با درایور برمیگشت، غذای آماده واسش میفرستادن و نه فقط برای لیزا بلکه برای الکساندر هم غذا میفرستادن. یه حالتی که ما کار نداریم الان حضانت لیزا با توه،
لیزا باید خوب غذا بخوره و بالاخره لیزا در کنار تو الان چند روز باید زندگی کنه و تو هم کنارشی، پس تو هم باید خوب غذا بخوری. و این غذا رو با راننده میفرستادن براشون. حالا بریم به 12 می سال 2019 که یه روز یکشنبه است. مارینا از صبح زود از خونه زده بود بیرون، رفته بود برای یه حالت مثلا یک ورکشاپ تو فضای باز بود. حالا بعضی جاها گفتن رفته بوده پیکنیک، بعضی جاها گفته بودن رفته بوده ورکشاپ تو فضای باز، نمیدونم. اما خب چیزی که مهمه اینه که اون روز صبح مارینا خونه نبود، بچه‌شو سپرده بود به مادر بزرگ لئونیدا یعنی مادر خودش، خاله اولگا یعنی خواهرش و شوهر خاله آندری شوهر اولگا. بچه‌ها توی حیاط مشغول بازی بودن. آندری داشت باشون بازی میکرد و یه سگی داشتن، سگ خانواده، یه هاسکی بود به اسم بلا. همراه با 4 تا پاپیش هم اون اطراف داشت میچرخید. قربونش برم من. عکس و ویدیوهای بلا خیلی کیوته و من وقتی که داشتم اسکریپت آماده میکردم تمام مدت داشتم قربون صدقه بلا میرفتم. از دست خودم نیست، پت میبینم از خود بی خود میشم. ناهارو میخورن. اولگا و آندری بچه‌هاشون رو میخواستن ببرن برای یک مرکز خریدی که همونجا ذره خرید کنن هم برن سینما. به لیزا هم پیشنهاد میدن که با همون میای، ولی لیزا قبول نمیکنه و باهاشون نمیره. دور و بر ظهر مارینا از بیرون برگشت خونه، سرگی هم رفته بود دنبال سری کار و اینا برگشت خونه. چند تا از بچه‌ها خونه بودن کلاً و اون خانم هلندی که گفتیم دوست خانوادگیشون بود، گادمادر مارینا و اولگا بودش، تا همین روز قبل خونه اینا مهمون بود، ولی خب دیگه توی این یک شنبه برگشته بود به هلند. روز تعطیلی بود، هیچ کدوم از کارکنان نبودن، رفته بودن حالا برای خودشون هر جا. فقط یک نفر از کارکنها توی خونه بود، باغبونشون، یک آقای ازبکی به اسم اختام که توی محوطه مونده بود. اختام کلن اونجا زندگی میکرد، هیچ جایی هم نداشت بره، 24 توی اون خونه بود. از سالیان سال پیش هم توی اون خونه بود، یعنی از همون زمانی که سرگی این خونه بزرگ رو میخره اختام هم اونجا باهاشون زندگی میکرده. مارینا و پدرش خیلی اون روز خسته بودن و وقتی که ظهر میرسن خونه میرن یک استراحتی بکنن. مارینا همش زیر گرما وایساده بود، یه حالتی داشت که انگار گرمازده شده و خب پدرش هم از سفر طولانی برگشته بود. تا اینکه ما برسیم به ساعت 8 شب، همه دارن توی اتاقای خودشون استراحت میکنن. روز قبلم گفتیم تولد بود، حسابی خسته شده بودن دیگه. و این بخشی که دارم بهتون میگم رو با دقت بیشتر، میدونم چند بار گفتم، با دقت بیشتر گوش کنید چون بعداً اهمیت داره و ما میخوایم دونه دونه بررسی کنیم که دقیق چه اتفاقی برای لیزا افتاده. لئونیدا گادمادر خانواده داشت توی آشپزخونه سوپ درست میکرد. برای لحظاتی از آشپزخونه اومد بیرون. حالا سوال پیش میاد که شما وسط سوپ درست کردن برای چی با همجوری یهو مثلا از آشپزخونه بزنی بیرون بری محوطه کناری باغو نگاه کنی؟ ولی حالا این کارو کرد. دید دری که مثلا یه قسمت باغ یک دری داشت که اون هم خروجی بود به بیرون میخورد بازه و یه لحظه یاد لیزا افتاد. به اختام گفت که برو چک کن ببین لیزا کجاست، نکنه این در رو باز کرده رفته بیرون. یکم بعد اختام بدو میاد با یک چهره وحشت زده، میگه که لیزا زیر یه مجسمه وسط باغ افتاده، یه مجسمه سنگین افتاده روش، تکون نمیخوره. میگه من خیلی ترسیدم، مجسمه رو یه ذره زدم اونور و دویدم سمت خانم خونه، یعنی گادمادر خونه. با شنیدن فریادهای مادر بزرگ همه اعضای خانواده خودشون رو به حیاط رسوندن. اولین کس که خود لئونیدا رفت، بعدش اختام و بعدش مارینا. لیزا رو به نوبت بغل کردن و تصمیم گرفتن که منتظر آمبولانس نمونن و خودشون بچه رو ببرن به بیمارستان. سرگی سری لباسش رو عوض کرد. مارینا با یه حوله‌ای که تنش بود و هیچ چیزی زیرش نپوشیده بود و با پاهای برهنه بچه رو توی بغلش گرفت و دوتایی رفتن سمت ماشین. مارینا میگه بدنم یخ زده بود، اما بدن لیزا هنوز گرم بود و توی راه داشت نفس میکشید. حتی من سعی کردم احیاش کنم. توی راه مارینا بیوقفه تلاش میکرد لیزا رو احیا کنه. تنفس مصنوعی میداد ولی هیچ کدوم از تلاش‌هاش نتیجه‌ای نداشت. وقتی رسیدن بیمارستان دکترها هم دیگه کاری از دستشون بر نمی اومد. لیزا برای همیشه رفته بود. خانواده مادریش کاملا مطمئن بودن که این یک اکسیدنته. میگفتن لیزا رفته توی حیاط با پاپیا بازی کنه، اما یهو سگ خانوادگی یعنی بلا، همون هاسکیه، به لیزا حمله کرده
لیزا هم برای اینکه از دست بلا بتونه فرار کنه از اون مجسمه رفته بالا، اما اون مجسمه از قبل لق بوده و با بالا رفتن لیزا از اون مجسمه باعث شده که مجسمه بیفته روی لیزا. آره دیگه، بندازید گردن سگ بیچاره. زبون نداره که بگه آدمی زاده انچوچک گنده کاریاتو گردن من ننداز. میگن که بلا سعی میکنه با دندوناش بچه رو از زیر اون مجسمه بکشه بیرون و واسه همین روی بدن لیزا آثار زخم و اینجور چیزا وجود داره. ولی گزارش پزشکی قانونی این روایت رو کاملا رد میکنه. حالا چرا؟ الان بهتون میگم. بچه‌ها یه وقت دلم میخواد مثلا میشد که با هم توی یک تماس تصویری باشیم، لایو براتون همه اینا رو تعریف کنم و ریاکشناتون رو ببینم. حالا حواستون رو بدین به من. روی بدن لیزا 14 تا زخم پیدا شده بود، اما مرگش به خاطر شکستگی 4 تا از مهره‌های گردن اتفاق افتاده بود. اونم نه یه شکستگی معمولی، بلکه شکلی از آسیب که با افتادن از ارتفاع کم، حتی اگه با مجسمه هم اتفاق افتاده باشه، اتفاق نمیافته. متخصصا گفتن این مدل آسیب فقط و فقط زمانی پیش میاد که بدن با یک ماشین برخورد کنه، یعنی یک تصادفی با ماشین صورت بگیره. البته چون اون منطقه بسته بود، یه حالت مثلا جای بنبست بود و انتها خونه اینا بود دیگه، اونقدر نمیشد حالا ماشین مثلا گاز بده و این حرفا، خب احتمالا سرعت اون ماشین کم بوده. از اون طرف احتمال خیلی زیاد بچه یعنی لیزا توی یک موقعیت خاص نشسته بوده، مثلا خم شده بوده، یا نمیدونم دیدیم بچه‌ها رو پاهاشون خم میشن میشینن مثلا تو حیاط و خیابون بازی میکنن، یه همچین حالتی بوده و ماشین بهش خورده و همین باعث شکستگی ها شده. اما یه چیز دیگه که خیلی این پرونده رو خاص‌تر میکنه اینه که روی پیشونی لیزا یه رد لوزی شکل مونده بود، دقیقاً همون طرحی که جلوی پنجره ماشین BMW X6 هست. BMW حالا همون ما میگیم، ما ایرانی‌ها میگیم BMW، ایرانی‌ها میگن BMW، آلمانی‌ها میگن BMW، بقیه میگن BMW. همه اینا درسته، هیچ کدوم غلط نیست. و اصلا اونجا که من فهمیدم این خانواده BMW داشتن شک کردم. اصلا اونجا من شک کردم بهشون. بنز خوبه، اینو از من داشته باشید. حالا جالبه بدونین همچین ماشینی رو اولگا خواهر مارینا داشت و خودش هم رانندگیشو میکرد. یعنی اونجوری نبود که بگیم حالا یه BMW X6 داره و راننده داره، نه، خودش پشت این ماشین میشست. از اون طرف ساعت مرگ با چیزی که بیمارستان ثبت کرده بود جور در نمی اومد. بچه قبل از اینکه به بیمارستان برسه از دنیا رفته. حداقل 1 یا 2 ساعت قبل از اینکه به بیمارستان برسه. و حالا یک سوال خیلی بزرگی مطرح شده. اگر تصادف اتفاق افتاده، پس چرا هیچ خونی پیدا نشده رو بدن این بچه؟ بدنش پر از زخم بود، ولی نه روی پوستش، نه روی لباساش هیچ یک قطره خونم پیدا نمیشد. مگه میشه؟ بابا دیگه ما انگشتمون رو یه کوچولو میبریم خون میاد دیگه، آخه مگه میشه؟ یادتونه عقب‌تر گفتم لباساش خیلی تمیز بود، انگار که یه نفر کامل لباساش رو درآورده عوض کرده و شستن. That's why. لباسی که مارینا باهاش بچه رو آورده بود بیمارستان کاملا تمیز بود، هیچ لکی نداشت. توی دوربین ها هم بررسی میکنن، هیچ لکی وجود نداشت رو لباس اون بچه. وقتی که این موضوع رو از مارینا میپرسن میگه که من یک حوله‌ای داشتم، با کمربند اون حوله زخم دخترم رو بستم. بهش میگن کدوم زخمشو بستی؟ بعد یادش نمیومد کدوم زخمو بسته. و مهمتر از همه، چرا اونا تلاش برای نجات لیزا رو 1-2 ساعت بعد از مرگش شروع کردن؟ چون از اون عمارت تا بیمارستانم راهی نبود که بگیم حالا 1 ساعت اینا فقط تو راه موندن. نه. برای همین توی این پرونده الکساندر یعنی پدر لیزا به عنوان شاکی اصلی شناخته شد. مادر الکساندر یعنی مادر بزرگ لیزا، مادر پدریش، اون هم شد شاکی دوم. الکساندر و مادرش یه گروه توی فیسبوک زدن به اسم حقیقت درباره لیزا. گروهی که توی فیسبوک درست کرده بودن پر بود از بحث‌ها و سوال‌هایی که هیچ کس جوابشو نمیداد. یه سری از آدم‌ها از طرف خانواده پدری لیزا بودن، یعنی از همون سمت الکساندر. یه سری از فعال‌های اجتماعی توی این گروه بودن، مثل کسایی که با بنیاد معروف سکوت نکن همکاری می‌کردن. این بنیاد سکوت نکن یک بنیاد غیر دولتی فعال توی قزاقستان که
تخصصش توی زمینه خشونت خانگی، کودک آزاری و حمایت از قربانیان جرم‌های خانگیه، جرم‌های خانوادگی. این بنیاد معمولاً وقتی با پرونده‌هایی مثل مرگ مشکوک لیزا روبرو میشه، وارد عمل میشن تا صدای قربانی‌ها و خانواده‌هایی باشن که صداشون به گوش جامعه و رسانه‌ها نمیرسه. از اون طرف مارینا تمام مدت مادر لیزا میگفتش که این یک حادثه خیلی غم‌انگیز و تلخه و هیچ سناریوی دیگه ای رو قبول نداشت. ولی خب هر چی که هی زمان داره میره جلوتر، فقط به یه سری گزارش‌های ساده‌ای که چندین ماه پیش شده بود اکتفا نکردن، بلکه 5 تا بررسی تخصصی و چند جانبه دیگه هم انجام دادن. چون خب پرونده خیلی ترند شده بود دیگه. این نوع بررسی‌ها خیلی جدی‌ان، چون چند تا کارشناس همزمان اما مستقل میان و همه چیز رو زیر و رو میکنن. و خب نتیجه ها ترسناکتر از قبل بودن. دوباره تایید شد که تئوری افتادن مجسمه اصلا درست نیست و این تئوری رد شده. از اون طرف هم هیچ نشونه ای از تصادف با ماشین نمیدیدن. نشونه یعنی روی خود ماشین مثلا. یعنی حالا هر اتفاقی افتاده بوده ماشینه رو حسابی تمیز کرده بودن. حالا اینجا رو گوش کنید. ما گفتیم روی لباس لیزا هیچ اثری از خون یا مثلا کثیفی یا چه میدونم بالاخره مثلا بدنی که با ماشین تصادف میکنه آثارم رو لباس میمونه دیگه، هیچی نبود. رایت؟ در عوض کلی مو و پشم حیوان روی شلوارش پیدا شد. اونم به حدی که خیلی زیاد بود، زیاد از حد بود، عجیب بود. ببینید بذارید من یه چیزو به دوستانی که پت ندارن بگم. من الان فقط چارلی رو دارم، اوکی، اما زمانی که با مادر و پدرم توی یک خونه زندگی میکردم 4 تا گربه و 2 تا سگ داشتیم. از این 4 تا گربه و 2 تا سگ 1 گربه و 1 سگمون نژاد موبلند بودن. من وقتی دونه دونه میرفتم همشونو بغل میکردم پشت سر هم، کلی فشار میدادم تو بغلم، بوسشون میکردم و بعد میذاشتمشون اونور. این همه مو رو لباسم نمی اومد. گرفتید پوینتو؟ انگار یک نفر دسته دسته موی سگ‌ها رو برداشته ریخته رو لباس این بچه. یه حالتی که انگار سگ‌ها داشتن باهاش بازی می‌کردن. شلوارش مثلا کثیف شده. ولی خیلی زیاد، خیلی عجیب دیگه. چون خب شما داری صحنه سازی میکنی و وقتی صحنه سازی میکنی به دیتیلز خیلی وقتا توجه نمیکنی. به این دقت نمیکنی که شما تو فضای باز وقتی با یک پت بازی کنی اینجوری سر تا پا گوله گوله که چی مگه کچلی داره اون سگ. یه چیز دیگه که روی لباس لیزا توی آزمایش ها مشخص شد این بودش که یه چیزای شبیه مثلا بزاق رو لباسش دیده میشد، ولی یه بزاق خیلی کم. و خب اگر لیزا واقعا در حال بازی کردن با یک سگ هاسکی و پاپیاش بوده، اونقدر داشته خفن باهاشون بازی میکرده که تمام لباسش سر تا پا پر مو شده، پس باید بزاق بیشتری روی لباساش باشه. غیر از اینه؟ چون هاسکی قربونش برم فکش هم همچین کوچیک نیست و بزاق دهنش زیاده. حتی یه سری جای دندون روی لباسش پیدا کردن، جای دندونی که احتمال میدادن متعلق به سگ باشه. ولی میدونم الان ذهنتون حالتیه که پس راست میگفتم، پس واقعا سگ دنبالش کرده رفته بالای مجسمه. نه خیر. موقعی که رد این دندونها رو روی لباس با آثار زخمی که رو بدن لیزا وجود داشت مقایسه کردن، دیدن که اینا اصلاً با هم جور در نمیاد. اصلا جای زخمها بیشترش روی کمر و پا بود، بعد پارگیای لباس جاهای دیگه. یعنی چی؟ حالتی که انگار لباسو جدا داده بودن به سگ تا باهاش بازی کنه و پارش کنه، یا با یک روشی که حالا باز جلوتر بهتون میگم. نه بذارید الان بهتون میگم، جلوتر نمیگم. با یک روش دیگه ای این لباسو پاره کردن. حالا چه روشی؟ این خانواده یک گرگ داشتن، گرگ تاکسیدرمی شده، نه گرگ زنده، گرگی که تاکسیدرمی شده بود ولی خب هم یک عالم پشم داشت و هم دندونهای خیلی بلند. حالتی که انگار لباس این بچه رو با دندون اون گرگه برداشتن پاره کردن که بگم ببین این جای گازاییه که سگ ما گرفته بدن لیزا رو. پس دیگه الان 100% مطمئن بودن متخصصا که لیزا وقتی مجروح شده اون لباس تنش نبوده و بعدن لباسی که تنش بوده درآورده شده، بعدن لباس دیگه تنش کردن و بعد منتقلش کردن به بیمارستان. اینم دلیل نبود رنگ ماشین، خون یا هر گونه کثیفی از روی زمین روی لباس.
حتی بررسی‌های دقیق‌تر نشون دادن که هر 14 تا زخمایی که رو بدن لیزا بود در حالی ایجاد شده که این بچه هنوز زنده بوده. این یعنی چی؟ یعنی این بچه باید مقدار زیادی خون از دست داده باشه. پس کوشن این خونا، در حالی که هیچ کدوم از لباساش خونی نبود، در حالی که اون بخشی که مجسمه هم افتاده بود روش اصلا زیر مجسمه هیچ خونی نبود. مگه میشه؟ نتیجه دقیق این شد: اول گردن لیزا شکسته، بعد به بدن و دست و پاش زخم وارد شده. و این دقیقاً چه پوزیشنیه؟ همین پوزیشنی که عقب‌ترم گفتیم، یه بچه‌ای که نشسته رو زمین داره بازی میکنه و ماشین بهش میزنه. و اما نکته بسیار بسیار تلخ پرونده های جنایی، لیزا حدود 2 تا 3 ساعت بعد از این آسیب‌ها زنده بوده، بعد مرده. ولی تنها 1 یا 2 ساعت بعد از مرگش بوده که بردنش بیمارستان و نه قبلش. به عبارت ساده تر، کسی که اونجا بوده، کسی یا کسایی که اونجا بودن بعد از مرگ بچه تصمیم گرفتن بازی رو شروع کنن و همه چیز رو صحنه سازی کنن. پلیس چیکار میکنه؟ الان همتون فکر میکنین اومدن و اون گادفادر و گادمادر رو نمیدونم اولگا رو خاله لیزا اینا همه رو دستگیر میکنه. نه، پلیس میاد روی پایین ترین قشر اون خونه دست میذاره، یعنی اختام، یعنی باغبونی که بوده. میبرنش برای بازجویی. اختام بعدها میگه که بازجویی‌ها خیلی وحشیانه بودن، خیلی خشن بودن، حرفهای منو باور نمی‌کردن، بهم خیلی فشار میآوردن. میگه تهدیدم کردن، حتی کلی شکنجم کردن. من حالا نمیدونم اینا چقدر درسته، ولی خب صرفا دارم براتون تعریف میکنم. اما اختام حرفش توی اتاق بازجویی‌ها تغییر نکرد و داستانش یه چیز بود، سر حرفش موند تا اینکه بالاخره آزاد شد. البته نه به خاطر اینکه مامورا قانع شدن که اوکی پس اختام هیچ کاره است یا تمام اعضای این خانواده اشرافی بیچاره‌ن بیگناهن، نه، به خاطر اینکه آقای آندری اشماکوف، شوهر اولگا، داماد خانواده، موضوع رو با نفوذش حل کرد. فهمیدید؟ نفوذ. حالا از اون فاصله زمانی که اختام رو از بازجویی‌ها بردن توی یک سلولی و آندری میاد تا با نفوذش موضوع رو حل کنه، خب یک تایمی، یک چندین و چند ساعتی اختام توی سلول مونده بود دیگه. با وجود اینکه توی اتاق بازجویی اصلا میگم حرف نزد و حرفاش همه یکی بود و حرفاش تغییر نمی کرد، توی سلول یهو شل شد. شروع میکنه با همسلولیش درد و دل کردن. میگه که من توی یه خانواده خیلی پولداری کار میکنم، باغبونم و همه چیز توی این خانواده از بیرون ظاهرش عالی و خوبه، ولی پشت پرده یه خبراییه توی این خونه. میگه ماجرا از این قراره که دختر کوچیک خانواده یعنی اولگا به همسر خودش حسادت میکنه. از اون طرف از شوهر خواهرش هم اصلا خوشش نمیاد. از اون طرف از خواهر بزرگ خودش هم خوشش نمیاد. خب چرا این آدم اینقدر با همه مشکل داره؟ به خاطر اینکه فکر میکنه خواهرش یعنی مارینا با همسر خودش یعنی آندری رابطه مخفیانه دارن. اختام به همسلولیش میگه اون روز 12 می من شنیدم صدای استارت خوردن BMW چی بود اسمش رو اولگا رو. آره میگه صدای استارت ماشینش رو شنیدم، صدای انجین ماشینش رو شنیدم و بعد از چند دقیقه یک صدای ضربه اومد. نه یه ضربه حالا خیلی شدید، ولی خب وقتی اون ماشین SUV بخوره به بچه صدا میده دیگه، حتی با سرعت کم. میگه دویدم رفتم ببینم صدا از کجا میاد و چه اتفاقی افتاده و لیزا رو دیدم که غرق در خون افتاده رو زمین. همون موقع آندری میاد به من میگه که بچه رو بردار، تمیزش کن، تمام خونها رو از اینجا پاک کن. همسلولیش بهش میگه که خب قبول نمی کردی، ببین الان تو دردسر افتادی. میگه که نمیتونستم از حرف رئیسم سرپیچی کنم. میگه برام سرپیچی از حرف رئیسم مثل مرگ بود، مجبور بودم هر چی میگه من انجام بدم. و دقت کنید داره به آندری میگه رئیسم، در صورتی که سرگی مالک تمام اون خونه است. سرگی تمام این چیزها رو درست کرده و اصلا اختام توسط سرگی استخدام شده بود. اما آندری هم خیلی به اختام حال میداده، حالا مثلا بهش
پاداش بیشتر میداده، مالی مثلا بهش حال میداده و همین که به خاطر سمت دولتی که داشت ترسناکتر بود برای اقدام. حالا این حرفا رو این همسلولیه کی به پلیس میزنه؟ توی سال 2020 میره اینا رو به پلیس میگه. اونم چطوری؟ با شرط این که من یک شاهد محافظت شده باشم و با اسم مستعار اینا رو پخش کنید. چرا؟ چون از جونش میترسید. یعنی ببینید این خانواده با پول و قدرت تا کجاها نفوذ دارن. اقدام حتی به همسلولیش گفته بود لیزا توی واقعیت دختر آندریه و نه دختر الکساندر و این دلیلیه که باعث شده بود اولگا اینقدر از خواهرزاده خودش لیزا متنفر باشه. و نمیدونم چرا توی فیلم‌ها یا چنین پرونده هایی وقتی افرادی که مثلا باغبونن، آشپزن، کارکنهای اون خونه هستن میگن مثلا فلانی با یکی دیگه با هم در ارتباط بودن، تا یه حد زیادی به حرفشون میشه اعتماد کرد. این یک دلیل روانشناسی داره ها، بذارید بهتون بگم. ببینید شما وقتی که توی یک خانواده اشرافی باشید مثلا، خب یا حالا مثل این فیلم‌های قدیمی که توی چه میدونم کاخ سلطنتی و چیچی و اینا بودن، شما خودت رو توی یک موقعیت خیلی بالایی میدونی مثلا یه سمت بالایی داری، حالا ملکه‌ای، شاهی، دختر شاه و ملکه‌ای، همچین سمت‌های بالایی. چون خیلی خودتو بالا میدونی، یک خود بزرگ بینی گرفتی، حالا نه همیشه ولی بیشتر مواقع به اونهایی که زیر دستت هستن خیلی توجه نمی‌کنی. یعنی اینجوری که این که آشپزه بابا مثلا اینویزیبلی واسه من. برای همین خیلی جاها وقتی میخوای یواشکی با یک کس دیگه یک ارتباط مخفیانه‌ای برقرار کنی، مثلا بری یواشکی سکس کنی یا چه میدونم یکی رو مسموم بکنی یا یه کار خلافی انجام بدی یا یه مثلا هر چی، یه چیزی که باید از چش بقیه مخفی باشه، حواستو به خیلی ها جمع می‌کنی الا کارکن‌های اون، حالا کاخ یا خونه یا عمارت. چون اون آدم‌ها برات از نظر منتالی جایگاه پایین‌تری دارن، توجهت هم بهشون کمتر میشه. اما این به این معنا نیست که اونها به شما توجه نکنن. یعنی احتمالاً مارینا و آندری یه سر و سری با هم داشتن و اقدام دیده، اونا ندیدن که اقدام داشته میدیده. این همسلولی اقدام موقعی که توی بازداشت موقت بود، چند بار آندری اومده بود ملاقاتش و بهش قول داده بود که اگر دهنتو ببندی، دهنتو بسته نگه داری، کمکت میکنم که آزاد شی. چرا؟ از چی ترسیدید و کل اون مسیر امارت رو قهوه‌ای کردید از ترس؟ مگه اگر این آدم دهنشو باز کنه چه اتفاقی میافته؟ و 2 ماه بعد از اینکه این شاهد این شهادت رو توی مارچ 2020 داد، همین شاهد محافظت شده از دنیا میره. میگن که دلیل مرگش یک بیماری طولانی مدتی بوده. ولی کدوم بیماری طولانی مدت؟ اسمشو بگید. چه بیماری؟ میلیون ها بیماری طولانی مدت داریم و من واقعا احساس میکنم یک بلای سر این آدم آوردن. نمیخوام جو بدم ولی اصلا حس خوبی ندارم. ولی به هر حال این همون خط زمانیه که یک عالم متخصص اومدن و دارن این قضیه رو دقیق تر بررسی میکنن و بعد از بررسی هاشون و چیزهایی هم که منم عقب تر به شما گفتم، لیزا رسما به جرم قتل متهم میشه. دادستانی یک سناریویی داشت که من سناریوی دادستانی رو میخوام بهتون بگم. میگه که اون روز مارینا مادر لیزا رفته بود پیکنیک. شوهر اولگا یعنی آندری با بچه‌ها داشت بازی میکرد ولی حواسش بیشتر به لیزا بود. این موضوع باعث میشه اولگا از کوره در بره، یه حالتی که تو چرا انقدر به لیزا توجه میکنی و اینا. از قبلم شک داشته که پدر واقعی لیزا شوهر خودشه دیگه و نه الکساندر. اولگا هم تصمیم میگیره که یک جنایتی انجام بده، یعنی یک نیت قبلی داشته. سوار ماشینش میشه، لیزا رو زیر میگیره، مخصوصاً با سرعت خیلی زیاد به لیزا نمیکوبه که خیلی وضعیت خراب نشه و بتونه صحنه سازیش کنه. و در کل لیزا رو دیده بود و عمدن پاشو رو ترمز نمیذاره. چون ببینید سرعتی که با ماشین زده شده به لیزا انگار یک سرعت کنترل شده است، انگار خیلی دقیقه همه چی. میدونید منظورم چیه؟ به وقت ترمز شده، یعنی حتی آثار لاستیکی نمونده که مثلا بگیم، چون شما وقتی حواست نباشه حتی اوکی میگی مثلا با اکسیدنت شما له کردی لیزا رو. اکسیدنت یعنی چی؟ یعنی شما حواست نیست به جاده، یهو میبینی یهو پاتو میزنی رو ترمز. اما این اتفاق نیفتاده. حالتیه که اولگا پشت فرمون نشسته،
تا حدی گاز داده که ماشین به یک سرعتی برسه که آسیب زده شه به لیزا، ولی اونقدر هم زیاد نباشه که بچه حالا خیلی آسیب‌های بیشتری ببینه و همه جا کثیف‌کاری به اصطلاح بیشتر شه. و کنترل سرعت دست خودش بوده، اینکه کی باید پاشو بذاره رو ترمز، موقعی که دیگه مطمئن لیزا مرده. به هر حال بعد از برخورد لیزا با ماشین، اینا همه باز نظریه دادستانیه ها، فکت نیست، نظریه است. بعد از برخورد ماشین با لیزا میفته زمین، نمیتونه تکون بخوره. اولگا کاملا آگاهانه بچه رو همونجا ول میکنه تا جون بده و خودش رو از شر این ماجرا خلاص کنه. از شر همین ماجرایی که میدونی این بچه خار تو چش منه، من هر موقع میبینمش یاد این میافتم که خواهر بزرگم داره با شوهر خودم به من خیانت میکنه. بعدش که گادمادر خانواده یعنی لئوناردا میاد و میبینه که میره اختامو صدا میکنه، اختام جسد لیزا رو میبینه همراه با خود اولگا، اختام و همسر اولگا آندری تصمیم میگیرن که صحنه سازی کنن و همه چیز رو بپوشونن. حالا اون زمانی که این اتفاق افتاده آندری چه سمتی داشته؟ اون زمان رئیس بخش امنیت ملی منطقه بوده. شما سمت رو نگاه کنید. با یه دکتر آشنا تماس میگیره، ازشون خواهش میکنه توی صحنه سازی کمکشون کنن. همون صحنه سازی معروف، اینکه وانمود کنن لیزا از روی مجسمه افتاده. بعد هم آندری دستور میده که اختام که باقی بونه همه چیز رو تمیز کنه. خب الان همه چیز داره لایه لایه خودش رو نشون میده به ما. آندری به اختام گفته بود که جسد لیزا رو بشور. اختام هم که از نظر مالی کاملا وابسته بود به آندری و عقب‌ترم گفتم از آندری یه ذره حساب می‌برد، می‌ترسید، این کار رو انجام میده و مجبور میشه بهشون کمک کنه. بدن لیزا رو میشوره، تر و تمیز میکنن، لباسش رو عوض میکنن، صحنه سازی میکنن و بعد میذارنش زیر مجسمه. بعدش که تمام این کارها رو کردن، اولگا دست بچه‌هاشو میگیره میبره به یک مرکز خریدی. چرا؟ که بگه توی اون زمانی که این اتفاق افتاد که من اصلا تو عمارت نبودم، من اصلا خونه نبودم، علیبای برای خودش درست کنه. حالا ما داریم تو این پرونده چی رو میبینیم؟ خونواده لیزا، مادر بزرگش، خالش، نمیدونم شوهر خالش، عمدن به این بچه کمک نمیکنن. با وجود این که میبینن جون این بچه در خطره، با وجود این که میبینن این بچه آسیب دیده و هنوز داره نفس میکشه. چرا؟ چون به نظرشون نجات لیزا اهمیت کمتری داشته تا اینکه اولگا رو بخوان به خطر بندازن و مجازات بشه بعدها. اینم در پرانتز بگم این که الان اولگا متهم شده به قتل، نه اینکه رفته باشه زندانا. نه، اولگا تو خونشه، فقط یک اتهامی براش باز شده، هر از گاهی با راننده میره دادگاه، با راننده برمیگرده خونه. گذاشتن یک بچه 6 ساله بمیره به خاطر اینکه نمیخواستن یکی از اعضای خانواده خودشون به درد سر بیافته، چون بخشی از اون خونه و بیزینس هم به اسم اولگا بود و یه جورایی نمیخواستن داراییشون رو از دست بدن. نتیجه تصمیم میگیرن که قضیه رو بپوشونن و رد کل ماجرا رو پاک کنن. پدر بزرگ لیزا، سرگی، همون گادفادر خانواده، یه ویدیوی کوتاه توی فیسبوکش گذاشته بود و خیلی زودم حذفش میکنه. ولی حالا تو این ویدیو چی گفته بود؟ میگه که خیلی متاسفم که یه عده دارن از این تراژدی سوء استفاده میکنن، آدم‌هایی که سالها با پول من زندگی کردن و حالا که اون سفره ازشون گرفته شده شروع کردن به دروغ پراکنی و زدن حرف‌های کثیف. این آدم‌ها فقط دارن غم رو بدتر میکنن. ازتون خواهش میکنم حرف این آدم‌ها رو باور نکنید. خب ما الان تو چه خط زمانی هستیم؟ اولگا به جرم قتل لیزا متهم شده، اختام متهم به همکاری در پنهانسازی صحنه جرم و لئونیدا گادمادر خانواده به دلیل ارائه شهادت دروغ متهم شده. بچه‌ها من نمیدونم، فکر کنم یه جاهای لئوناردا بهش گفتم، اصلا واقعا دیگه مغزم داره از اسما رد میده. خودتون بفهمید من کیارا دارم میگم. لئونیدا اسمش، اگر چند جا اشتباه گفتم کارش نمیشه کرد. دادستان تقاضاش اینجوری بودش که باید به اولگا 15 سال حکم بدید، زندان بدید. درخواستش این بود. به لئونیدا 4 سال و اختام هم باید یه مجازاتی بگیره، حالا سالشو نگفته بودن. اما این خانواده توی دادگاه تمام مدت اصرار داشتن که ما خیلی خانواده صمیمی و متعهدی هستیم. میگن که یه طبقه کامل خونه رو به بچه‌ها اختصاص داده بودیم. ادعا میکنن که لیزا رو بیشتر از بقیه نوه‌ها دوست داشتن. حتی گفتن که اولگا با لیزا یه رابطه روحی خیلی خاص داشته. رازهای مشترک داشتن. شبا برای لیزا قصه تعریف میکرده، لالایی میخونده، براش مثل مادر دوم بوده.
توی دادگاه هم لئونیدا خیلی این حرفا رو میزنه و هم کارکنا و کارگرای خونه. خود اولگا این حرفا رو میزنه. اون دوستشون که از هلند میومده میاد تو دادگاه حاضر میشه و کلی به نفع این خانواده شهادت میده. یعنی همه میگفتن فقط در این خانواده شور و هیجان از صلح و عشق و مهربونی و اینجور چیزا موج میزنه. همه دعواها و خیانت‌ها و این به اون مشکوکه، اون به اون نمیدونم چه، اینا همه تو خانواده من اتفاق میفته. اگه نمیدونستی اینا فقط واسه منه، واسه این خانواده نیست. حتی توی دادگاه خیلی اصرار داشتن و همچین ادعایی میکنن که عشق بین اولگا و آندری نه تنها واقعی بلکه یک عشق بی‌نقصه. هیچ وقت بین این زن و شوهر دعوا و مشکلی پیش نیامده. حتی یک بحث کوچیک تا به حال بین این دو نفر نبوده. فقط و فقط عشق بوده. عشق بین همسرها، عشق به بچه‌ها، عشق به پدر و مادر. اما آخه مگه میشه همیشه یه سری مشکلات تو هر زندگی وجود داره؟ آقا میخواید دروغم بگید یه چیزی بگید بگنجه. مثلا بگید چه میدونم ما هم مثل همه خانواده ها ممکن بود مشکلات ریزی داشته باشیم و ما خیلی همو دوست داریم. anyway در ادامه توی دادگاه میگن ما خیلی خانواده پرفکت و عالی هستیم، اما از اون جایی که همیشه وسط هر سفیدی یک سیاهی ممکنه وجود داشته باشه، اون نقطه تاریک و سیاه زندگی ما هم کسی نبود جز الکساندر، پدر لیزا. میگن که نمیدونیم اصلا چرا مارینا با همچین آدمی ازدواج کرد. اون دوست خانوادگیشون که از هلند اومده بود کاملا درباره الکساندر بی‌تعارف صحبت میکنه. یعنی بچه‌ها شیر رو باز میکنه رو الکساندر. اصلا خیلی عجیب بود. رسما توی دادگاه الکساندر رو انگل خطاب میکنه. میگه که الکساندر یک آدم بسیار تنبله. تمام مدت داشته به آندری حسادت میکرده. تلاش میکرده که از طریق خانواده رژاکوف خودشو بکشه بالا، بره به طبقات بالاتر، ولی نتونسته بود. میگه من بارها با چشای خودم دیدم که الکساندر مدام مارینا و بچه‌ها رو تحقیر میکرد. میگه مثلا خیلی وقتا اعصابش خورد میشد، یک ناراحتی به وجود می آورد سر میز غذا و بلند میشد میرفت. خیلی وقتها باعث میشد که مارینا نتونه درست کار کنه، یعنی تمرکزش رو موقعی که داشت شغلش رو انجام میداد به هم میریخت با دعواهای ساده. میگه حتی وقتی که میفهمه مارینا بارداره خیلی ناراضی بود از بارداری مارینا. به جای اینکه ذوق کنه، جشن بگیرن، شادی کنن، با ناراحتی به مارینا میگه چرا بچه؟ مگه این تعداد بچه که داری بس نیست؟ میدونید یه حالتی که مثلا انگار مارینا رفته گردافشانی کرده در هوا، بعد یهو بارده. چرا بچه؟ خب نمیخوابیدی باش که بچه دارم نچه دوست نداشتی، جلوگیری میکردی، وازکتومی میکردی، 1000 تا راه هست. همچین خودشو زده به اون را چه بچه دار شدی؟ من فکر میکردم مثلا نمیدونستم روش بچه دار شدن چیه، من خرس گنده. خیلی ها توی دادگاه راجع به رفتار بدی که الکساندر با بچه‌ها داشت میان و صحبت میکنن، شهادت میدن که من هم عقب‌تر براتون تعریف کردم یه مقداریشو. میگن که یکی از تنبیه‌هایی که الکساندر برای بچه‌ها در نظر میگرفت، حالا هم برای لیزا دختر خودش، هم برای بقیه بچه‌ها، یعنی بچه‌های مارینا از همسر اولش و حتی بچه‌های اولگا، این بودش که روزنامه میذاشت زمین، روی این روزنامه دونه‌های گندم و برنج و اینا میریخت و به بچه‌ها میگفت که مثلا با زانو برای چند دقیقه به عنوان تنبیه روی این برنجا بشینن. یا با وجود این که میدونست یه سری از بچه‌ها توی این خونه حساسیت دارن، آلرژی دارن به بعضی از چیزا، از جمله چاکلت، بهشون چاکلت میداد. و اینها چیزاییه که خود بچه‌ها هم تعریف میکنن، نه که بگم حالا صرفا فقط افراد آدم بزرگ ها میگن. مارینا میگه رابطه من با الکساندر درست بعد از تولد لیزا خراب شد. میگه حتی قبلتر از این که لیزا به دنیا بیاد، وقتی که هنوز باردار بودم، یک اتفاقی بینمون افتاد که شد اولین جرقه جدایی احساسی، حداقل از سمت من به الکساندر. حالا اون چی بوده؟ یه بار با هم دعواشون میشه، الکساندر یه دمپایی رو بر میداره و پرت میکنه توی شکم مارینا، در حالی که مارینا بارداره. خوشبختانه بچه آسیبی نمیبینه، مارینا هم خودش آسیبی نمیبینه، اما خب چه قباحت ها، چه جسارت ها، خیلی کاردار که اون دست رو باید قلم کرد. میگه من همونجا فهمیدم که این مرد برای ادامه زندگی با من مناسب نیست. از اون طرف اومده بود به عنوان داماد سرخونه، داشت با این خانواده زندگی میکرد و یک سره هم ایراد میگرفت بهشون. مثلا میگفتش که این چه لباسی تنت کردی؟ این چرا اینجوریه؟ این وسیله نباید اینجا باشه.
ظرفا رو چرا کسی خوب تو این خونه نمیشوره؟ نوبت صحبت‌های گادفادر خانواده میشه درباره داماد سابقش. میگه که الکساندر یه آدم شکست خورده است که از امکانات خانواده ریژاکوف سوء استفاده میکرد. میگه تو خونه ما میخورد، میخوابید، ایراد میگرفت، بهانه میگرفت، هیچی بهش نمیگفتم، رسما به خرج ما داشت زندگی میکرد و من میگفتم اشکال نداره. اما اون روزی که سر یکی از نوه‌هام داد زد، من رسما از دستش عصبانی شدم و باهاش دست به یقه شدم و از خونه انداختمش بیرون. ولی بعد از اون روز باز هم دست بردار نبود. تمام مدت دنبال راهی بود که برگرده پیش مارینا. نمیتونست قبول کنه که ما طردش کردیم، مارینا ولش کرده. خب دادگاه حضانت اصلی لیزا رو داده بود به الکساندر، اما این خانواده میگفتن اینجوری نبوده که حضانت کامل با الکساندر باشه. ببینید شما وقتی حضانت کامل یک بچه رو میگیرید، یعنی فقط به این معنی نیست که بچه پیش شما باشه، هزینه هاش رو هم باید پرداخت کنید، مسئولیتش رو هم باید به عهده بگیرید. ریسپانسیبیلیتی هست. این حضانت شامل تمام این چیزها میشه و فقط اسمی حضانت، چی میگن، برگه‌ای پیپری حضانت با الکساندر بود. میگن که لیزا بیشتر وقتشو با مادر بزرگ و مادرش زندگی میکنه. تو خونه ما، تو عمارت ما بیشتر وقتش رو میگذروند. وقتایی که میرفت پیش پدرش و برمیگشت پیش ما ناراحت بود، حال خوبی نداشت، میگفت خوشحالم که دوباره برگشتم پیش مامان. گفتیم که الکساندر یک گروهی توی فیسبوک درست کرده بود به اسم حقیقت درباره لیزا دیگه. یه گروه دیگه هم درست شد از سمت این خانواده، چی بود فامیلیشون؟ ریژاکوف ها. گروه اولو که بهتون توضیح دادم چی بود و فعالیتشون چطوری بود و اصلا داستانشون چی به چیه. این گروه دوم اسمشون این بود که لیزا دوستت داریم، یادت همیشه با ماه، که تمام طرفدارهای خانواده ریژاکوف این گروه رو مدیریت میکردن تو فیسبوک. تمرکز اصلیشون روی خشونت آنلاین بود، روی هجوم سایبری، روی اینکه وقتی آدم‌ها مدرک ندارن نباید بدون مدرک حرف بزنن، روی اینکه اگر قانون داره یه چیزی میگه یعنی حرفش درسته، روی این موضوع که اصل بیگناهی رو نباید فراموش کنیم تا زمانی که جرم اثبات شه. تا زمانی که جرم اثبات نشده شما نمیتونید به آدم‌ها بگید گناهکارن. بعد فقط همینا نبود، با یک لحن خیلی بدی، توهین‌آمیز، طعنه‌آمیز به کسایی که از این خانواده طرفداری نمی‌کردن و حمایت نمی‌کردن حمله می‌کردن. میگفتن اینا آدم نیستن، اینا یه سری هیولاان که دارن شایعه پراکنی میکنن، اینا یه سری هیولاان که دنبال اینن زندگی خانواده ما رو که انقدر خوشبختیم خراب کنن. و خب وقتی چنین فضاهایی درست میشه، مردم هم دسترسی بیشتری پیدا میکنن که بیان یه سری سوالها رو بپرسن. سوالهایی مثل این که چطور این اتفاق افتاده، مثلا فلان مدرک مبهمه، توضیح بدید. مردم مدام داشتن از این خانواده میپرسیدن که چرا هیچ خونی نبود؟ و این خانواده چی جواب دادن؟ گفتن چون وقتی مجسمه روی لیزا افتاد، ضربه اونقدر شدید بود که لیزا در جا مرد و وقتی در جا میمیره خونریزی متوقف میشه و وقتی سگ خونه یعنی بلا بدنشو گاز گرفت دیگه خونی در جریان نبود. مردم درباره اون رد عجیب و لوزی شکلی که روی پیشونی لیزا اتفاق افتاده بود، ردش مونده بود، سوال میپرسن و میگن که نه، اون رد ماشین نبود، رد X6 نبود، رد یه توری فلزی بود که توی حیاته. احتمالاً لیزا سرش خورده به اون. چطوری؟ همزمان هم مجسمه افتاده هم سرش خورده به توری حیات. فقط ببینید چقدر سوای غیر علمی بودن حرفاشون، مثل این حرف که میگن وقتی یه نفر میمیره در جا دیگه خون ریزش بند میاد، چقدر دارن حرفاشون رو عوض میکنن این وسط این خانواده. توی دادگاه همه اعضای خانواده بدون استثنا میگن که ما اون روز همه با هم پیتزا خوردیم، یعنی همه چیز بین ما خوب بود، ما تا لحظه آخر در حال پیتزا خوردن و بگو بخند و این چیزا بودیم. اما یه مشکل بزرگی وجود داره، اونم باز گزارش پزشک قانونیه. توی گزارش پزشک قانونی هیچ نشونه ای از پیتزا توی معده لیزا نبود و پیتزا به این سرعت توی معده آدم هضم نمیشه. یعنی توی معده این بچه فقط صبونه‌ای بود که اون روز خورده بود. یعنی چی؟ یعنی توی اون ساعت‌هایی که این خانواده دارن ادعا میکنن ما همه نشستیم دور هم پیتزا خوردیم و لیزا زنده بوده، در واقع یا لیزا مرده بوده اون موقع و یا توی حالت نیمه جون و در حال مرگ جا افتاده بوده.
یادتونه یه جا اولگا گفته بودش که من اون روز با بچه‌ها رفتم مرکز خرید، رفتم به لیزا گفتم که تو هم باهامون بیا، ولی لیزا خودش نخواست با ما بیاد. این حرفا یادتون هست؟ ازش میپرسن چرا لیزا باهاتون نیومد؟ میگه نمیدونم، هیچ دلیل خاصی نبود، گفت من نمیخوام باهاتون بیام مرکز خرید. و حالا بماند که کلیت این حرف چقدر عجیبه. بچه‌ها عاشق اینن که برن مرکز خرید، برن شهر بازی، برن سینما، می‌خواستن برن سینما دیگه. شما به یک بچه شیطونی که خیلی نرمال و ساده داره زندگیشو میکنه بگیم ما می‌خوایم بریم سینما، می‌خوایم بریم پاساژ خرید کنیم، بگردیم، من بستنی بخوریم، بعد بگه نه من نمیام. حالا اصلا این به کنار، بعدها یکی از بچه‌های خانواده، یعنی یکی از پسرهای اولگا، یه حرفی میزنه. میگه که من اون روزو یادمه مادر من از لیزا نپرسید که با همون میای یا نه. لیزا میخواست با ما بیاد و مادر من بهش گفتش که دلم نمیخواد بیای و نمیذارم بیای. حتی وقتی ما ازش پرسیدیم مامان چرا لیزا با همون نیومد، اون که دوست داشت بیاد، به ما جواب داد که خوشم نمیاد هر جایی میریم لیزا هم با ما بیاد. حالا یه چیز دیگه باز مشخص میشه، یعنی هی دارم براتون گندای این پرونده رو میارم رو. میفهمن که آندری قبل از اینکه تایمیا از نظر تایم، قبل از اینکه اختام اصلا بدن لیزا رو زیر اون مجسمه پیدا کنه، با بیمارستان تماس گرفته بوده. تو چه صحبتی با بیمارستان داری؟ نه کار توی بیمارستانه، نه مثلا دوستی داشتی، بعد صافم همون بیمارستان و نه یه بیمارستان دیگه. پس ببینید همه چی داره داد میزنه کامل که لیزا چندین و چند ساعت قبل از اینکه برده بشه به بیمارستان براش این اتفاق افتاده. توی دادگاه حتی لئونیدا موقع شهادتش از قاضی میخواد که یه نگاهی هم به علیبای الکساندر بندازید. اصلا اون موقعی که این اتفاق افتاد الکساندر کجا بود؟ میگه که شاید اصلا همه این اتفاقا کار خود الکساندر باشه. بالاخره این آدم یه زمانی با ما زندگی میکرد، همه درا رو بلد بود، قفلا رو میدونست کجاست، راهروها رو، مسیرها رو، همه رو بلد بود. شاید خودش اومده یه کاری کرده و الان هم داره میندازه گردن ما. حتی یه ویدیو ضبط میکنه بعد از دادگاه، توش خطاب به رئیس جمهور قزاقستان میگه که خانواده ما از طرف پدر لیزا یعنی الکساندر تحت حمله اطلاعاتی جنگ رسانه‌ای علیه ما را افتاده. خواهش میکنم، اینا رو از رئیس جمهور خواسته بوده، خواهش میکنم کمک ما کنید، دخالت کنید. بابا فیلم هندیش نکن جون عزیزت. باشه شما مطرحی. در ادامه خانواده اشرافی روی 2 چیز خیلی داشتن تاکید میکردن. یکی این که میگن خانواده ما یک خانواده بسیار مؤدب تحصیل کرده که خب ما لیزا رو توی یک فضایی توی عشق و آرامش و ادب بزرگ کردیم، توی امنیت بزرگ کردیم. 2 این که الکساندر یه آدم بسیار دمدمی مزاج، خشن و غیر قابل اعتماد بود. میگن زمانی که لیزا زنده بود با وجود این که حضانتش با الکساندر بود، اما هیچ وقت هیچ هزینه‌ای بابت لیزا نمیداد. و درسته که قانونا این آدم باید هزینه لیزا رو میداد، اما ما نمیتونستیم بذاریم که لیزا زندگی بد و سختی داشته باشه چون باباش نمیتونه خرجشو بده و ما هزینه‌شو میدادیم. و خب ببینید یه سری چیزا رو واقعا نمیشه منکر شد در رابطه با الکساندر. مثلا این هزینه دادن، اینا همه چیزهای کتبی و سند و مدرک براش وجود داره. میگن کلن این آدم یه $500 به لیزا داده بود و اون رو هم بهش گفته بود دونه دونه جاهایی که این $500 رو خرج میکنی رسید میاری من ببینم کجاها چجوری این پول رو خرج کردی. یه حالت مثلا گشنه بازی. بابا این خانواده خلال دندونشون از طلاه. این خانواده حالتی هن که $500 پول دستمال توالتشون هم نمیشه، بعد حالا واسه میام $500 که تو بچت دادی و خرج کنن. حتی یه بار لیزا با مادرش میخواستن دوتایی با هم برن مالدیو و الکساندر از حرص این که من نمیتونم باهاشون برم، خب بله به خاطر اینکه شما جدا شدین از هم، اجازه نمیده که لیزا با مادرش بره. اجازه خروج از کشور رو به لیزا نمیده و این سفر کامل کنسل میشه و خب خیلی برای مارینا ناراحت کننده بود این موضوع. حتی یه ساعت مچی برای لیزا خریده بود و لیزا هر موقع این ساعت مچی رو به بقیه نشون میداد خیلی آروم میگفت بابا داره گوش میکنه، حالتی که انگار توی این ساعت مچی شنود گذاشته بود الکساندر. گادفادر خانواده میاد یک حرف دیگه ای توی دادگاه میزنه. میگه من پزشک نیستم اما درس روانشناسی خوندم و با قاطعیت میتونم تشخیص بدم که الکساندر دوچار یه سری اختلال‌های روانیه و همه علائمش هم واضحه.
فقط کافیه یه ذره به این آدم توجه کنید. معتقد بود که الکساندر نه تنها مشکل روانی داره بلکه از آزار دادن بچه‌ها هم لذت میبره. آشپز خونه میاد تو دادگاه یه حرفی میزنه، میگه من یه بار یه جمله خیلی عجیبی از لیزا شنیدم. لیزا یه بار با وحشت و ناراحتی به من گفت من میخوام بابام بمیره، دلم میخواد اینجا با شماها زندگی کنم. حتی خانواده ریژاکوف یک پرونده علیه الکساندر باز میکنن به اتهام کلاهبرداری، اونم توی ابعاد بزرگ. اما اطلاعات دقیقی راجع به این پرونده من نتونستم پیدا کنم که بیام به شماها بگم و ببخشید این بخش از گاسیپ بی جواب موند. توی دادگاه ها الکساندر توی یکی از جلسات دادگاه متن کامل چند تا فایل صوتی رو از مکالمات مارینا و آندری با یه بلاگر معروفو که ضبط شده بود برای قاضی میخونه و میذاره، پخش میشه توی دادگاه. بچه‌ها اسم بلاگره رو یادم رفته، قطعاً میشناسینش، الان چند تا ویدیو ازش میذارم ببینینش. یه آقای مسنیه، بسیار دلشاد، مدام میرقصه، شوگر ددی، همیشه شوگر بیبی دور و برشه. مطمئنم اگر اینستا باز باشید دیدینش. توی این مکالمات اونا درباره هزینه‌های ساخت مقاله‌های پولی و خرید بات برای کامنت گذاری توی فضای مجازی حرف می‌زدن و این خانواده هم با این شوگر ددی رقاصه خیلی با هم صمیمی و جیجی باجی بودن. یه ویدیوی دیگه از مارینا توی دادگاه پخش میشه که توش به آندری داشت میگفت ببین بیشتر صحنه‌هایی رو از من بذار که دارم مستقیم توی دوربین نگاه میکنم، به خاطر مثلا نگاهم بغل نیست. چون روانشناسا میگن اگر شما موقع صحبت با مخاطب‌ها توی چنین شرایطی چشم تو چشم نباشی باهات، حرفت رو باور نمی‌کنن. پس زاویه دوربین باید از روبرو باشه و نه از گوشه. بعد هی جزئیات بیشتر میگم، مثلا میگفتش که آره فلان صحنه رو حذف کن، اینجاش اینجوری باشه، فلان تیکه نمیدونم خیلی حس نداره، باید با احساستر صحبت کنم. از اون طرف آندری داشت به این بلاگر میگفتش که مثلا باید فلان جاها توی متن بازنویسی بشه، بعضی جاهاش ضعیفه، حس واقعی نمیده و همه اینا برای این بود که یک بمب خبری درست کنن. آندری توی این صداها و ویدیوها داشت میگفت که به همین بلاگره داداش یه بمب خبری درست کن بترکه ها، هرچی بیشتر صدا کنه بهتره. حتی قرار بوده توی یه سری از اون صحبت‌هاشون بعدها به مردم بگن که الکساندر کودک آزار بوده. حالا اصلا این موضوع عجیبه که شما اگر میخوای با مخاطب بشینی صحبت کنید، چرا باید انقدر برات مهم باشه که مخاطب حرفمو باور کنه، حسم اینجوری باشه، اینجا رو کات بده اونجا. تو اگر داری حرفای راست رو میزنی، اگر دارین شماها میگین که مجسمه افتاده رو لیزا، مجسمه افتاده رو لیزا، چرا باید انقدر همه چیز رو صحنه سازی کنید؟ حقیقت رو بگو برو دیگه. نور اینجوری پخشه و نمیدونم زاویه دوربین اینطوری باشه و این مثل بمب بترکه، یعنی خیلی عجیبه یه سری چیزا واقعا تو این پرونده. حالا از دیگر چیزهایی که در این پرونده گندش در اومده و میخوام بهتون بگم. مشخص شد بلافاصله بعد از حادثه‌ای که اتفاق افتاد، مارینا خودش با یک متخصص پزشکی قانونی تماس گرفته بوده، استخدامش کرده. داشته باشید اینجا رو کاملا به صورت خصوصی و نه قراردادی. و وقتی ما از صورت خصوصی و نه قراردادی صحبت می‌کنیم یعنی احتمالاً یه پول خیلی توپلی بهش داده. و اینجا به گفته دادستانا هدفش این بوده که پرونده رو منحرف کنن، نظر کارشناسی و کالبوچکافی و همه اینا رو به نفع خانواده خودشون تغییر بدن. حتی یک نفر که تا به امروز مشخص نشده کی بوده برای این کارشناس 13 تا عکس رنگی از جسد لیزا فرستاده. اگر شما واقعا مطمئنید که مجسمه روی این بچه افتاده، نیازی به این هزینه کردن ها ندارید. ما میلیون کیس جنایی دیدیم که وقتی رسیده پرونده دست پزشکی قانونی، دکتر خیلی سریع فهمیده دقیقاً چه اتفاقی افتاده. من یک کتاب جنایی میخوندم خیلی قشنگ داشت توش توضیح میداد. میگفتش که بدن جسد با آدم حرف میزنه. میگفت بدن شخص مقتول مثل کتابی میمونه که میتونی بخونیش، میتونی از روی اون بدن مثل کتاب همه چیز رو، اتفاقها رو بخونی، خط زمانی ها رو بفهمی، فقط به شرطی که روش خوندن اون کتاب رو بلد باشی. یعنی میدونین تخصصش رو داشته باشین، پزشک باشین. شما اگر مطمئنین مجسمه افتاده روی بدن یکی دیگه، این جنگولک بازیاتون چیه؟ اتفاق بعدی، تپه بعدی بگم بهتره، تپه بعدی که این خانواده در حال فتح کردنشه.
یکی رفته بوده پیش مادر الکساندر هم شاکی دوم بود تو این پرونده دیگه به خاطر نوش. رفته پیش مادر الکساندر، ازش پرسیده تو پسرت حاضرید این ماجرا رو تموم کنید؟ به چه قیمتی حاضرید؟ $150,000 خوبه؟ و خب طبیعتا مادر الکساندر گفته که نه و مثلا این چه حرفیه میزنی و گم شد چه خف فلان. این برگشته گفته که خیلی خب باشه، اگه $150,000 کمه $300,000 خوبه. حالا وقتی گند این ماجرا تو دادگاه در میاد، فکر میکنید ریاکشن سرگی چی بوده؟ همین گادفادر خانواده سرگی دست پیشو میگیره پس نیفته، میگه آره اتفاقا به منم یکی این پیشنهادو داده بودش، گفته بودش که اگر برم برای الکساندر خونه بخرم یا بهش پول بدم، اونم دیگه دنبال این ماجرا رو نمیگیره، شکایتشو پس میگیره، بیخیال میشه. اما من با عصبانیت رد کردم. برو عمو برو، ما خودمون این کاره ایم، زایه شدی داری سینه‌خیز میری، حالا که گنده این موضوع تو دادگاه در اومده به تو همین پیشنهادو داده بوده، چرا زودتر نگفتی؟ چرا تا اینا گفتن یا تو هم گفتی؟ مارینا و الکساندر از نظر موقعیت اجتماعی خیلی با هم فرق داشتن. مارینا از یه خانواده اشرافی بود و الکساندر از یه خانواده خیلی خیلی معمولی. مارینا خارج از کشور تحصیل کرده بود، الکساندر اصلا مشخص نیست چه تحصیلاتی داشته. مارینا باشگاه شخصی خودش رو داشت، یک باشگاه خیلی بزرگ، و الکساندر یه فروشنده ساده چند تا پودر پروتئینی بود و همونطوری که اوایل پرونده اشاره کردم حتی مغازه هم نداشت. مارینا اون موقع 2 بچه داشت، مادر بود، ولی الکساندر مجرد بود، تجربه نداشت، تجربه زندگی متأهلی با چند تا بچه رو نداشت. ازدواج این 2 کلاً اشتباه بود. مارینا توی یک مستندی میگه راستش من هنوز الکساندر رو درست نشناخته بودمش، ولی وقتی خواستگاری کرد انقدر اصرار کرده بود و انقدر یک سر دور و بر من بود و حالا قربون صدقه میرفت که قبول کردم. میدونید همون لاو بامبینگی که ما خیلی توی پرونده های جنایی و توی روابط سمی میبینیم. میگه تا روز عروسی رفتیم، دقیقاً چند روز قبل از عروسی یه حلقه خیلی ساده برای من خرید، یه دست کت شلوار برای خودش خرید و دیگه پولاش تموم شده بود و ما میخواستیم ازدواج کنیم. پس من رفتم سراغ پدرم و بهش گفتم که بابا الکساندر پول نداره و ظاهرا تو باید خرج مراسم عروسیمونو بدی. داداشمون دستشو گرفته بود به فلانجاشو گفته که عشق آغاز شد. خانواده مارینا خیلی با این ازدواج موافق نبودن. حتی پدرش میره با الکساندر مفصل صحبت میکنه، بهش میگه که تو چجوری میخوای با این وضعیت مالی که داری مارینا و بچه‌های مارینا رو تامین کنی؟ چجوری میخوای زن و بچه داشته باشی؟ میگه بهش گفتم ببین مارینا یه دختر مثلا 18 19 20 ساله نیست، یک زن 30 خورده ای ساله است، 2 بچه داره، یک باشگاه بزرگ داره، صاحب بخشی از ثروت کلون منه. من توقع دارم مردی که میخواد بیاد برای بار دوم با مارینا ازدواج کنه حداقل دستش به دهن خودش برسه. و جواب الکساندر یه چیز تو این مایه ها بود که خدا بزرگه میرسونه، میدونی یه همچی حالتی. از اون طرف مادر الکساندر هم اصلا از مارینا خوشش نمی اومد. خب بالاخره خیلی خانواده‌شون تفاوت فرهنگی داشت با هم دیگه، ببینید نمیشه واقعا این موضوع رو نادید گرفت. ولی با وجود تمام این مخالفت‌ها ازدواج اتفاق افتاد. ببینید خود مارینا داره میگه من خیلی مطمئن نبودم، حتی یادتونه عقب‌ترم گفتم با یک آدم دیگه‌ای توی رابطه بود، اما انقدر الکساندر بهش چسبید که آخر سر رابطه‌شو با اون آدم تموم کرد و اومد مثلا سراغ الکساندر. پدر و مادر مارینا موافق نبودن، مادر خود الکساندر موافق نبود، فقط خود الکساندر راضی بود این ازدواج. یعنی تنها کسی که خوشحال بود راضی بود به این ازدواج جناب الکساندر عزیز بود. و خب تو چرا انقدر اصرار داری وقتی هیچ کس با این ازدواج راضی نیست؟ تو یکی، یعنی فقط تو راضی باشی همه چی حل، فقط رضایت تو مهمه. انقدر اصرار کرد، انقدر چرب زبونی کرد تا بالاخره مارینا راضی شد که با هم ازدواج کنن. اما فقط 1 سال بعد از زندگیشون کارشون به کجا رسید؟ توی شکم زن باردار دمپایی پرت بکنه، رو روزنامه گندم بریزه، برنج بریزه، بچه‌ها بگه زانو بزنید روش، نمیدونم خیلی کاره، خیلی چیزایی که تا اینجا تعریف کردیم. تو ساعت مچی بچه‌ش شنود بذاره. انقدر تو این پرونده حرف و حدیث به وجود میاد که مجبور میشن آزمایش DNA بگیرن و این آزمایش نشون داد که بله پدر واقعی لیزا خود الکساندره و نه آندری.
ولی این تردید از کجا اومده بود؟ از اونجایی که مارینا موقع طلاق به الکساندر یک حرفی میزنه. بهش میگه ببین من اصلا نمیدونم که لیزا از توه یا از کس دیگه ای. خب ما اینجا ببینید یه مسیر از این ور داریم، یه مسیر از این ور، دوتاش به یه نقطه میخورن. یکی همین حرفی که خود مارینا زده، یکی هم اون چیزی که اولگا حس کرده بوده. از یه طرف اولگا شک کرده بوده که نکنه خواهر من با شوهرم با هم رابطه داشتن. از یه طرف دیگه هم مارینا برگشته به الکساندر گفته که من اصلا نمیدونم بچه از توه یا نه. و خب در چه صورت آدم همچین حرفی میزنه؟ در صورتی که با کس دیگه ای رابطه داشته دیگه. میدونین پوینت همو گرفتین. مارینا اگه با هیچ کس دیگه ای در اون زمانی که حالا بارداریش اتفاق افتاده بود با کس دیگه ای توی رابطه نبود که اصلا این حرفو نمیزد. شما وقتی فقط با یک پارتنر باشی شک نمیکنی که اصلا نمیدونم بچه از توه یا نه. درسته که بر اساس آزمایش DNA لیزا بچه بین مارینا و الکساندر بود، اما خب این نمیتونه 100% دلیلی بر این باشه که مارینا با آندری با هم در ارتباط نبودن یواشکی. این پرونده کش پیدا میکنه تا اکتبر سال 2024 و حکم نهایی توی دادگاه اعلام میشه. بعد از این همه سال بالا پایین کردن، رفت و آمد، مدارک مختلف توی دادگاه آوردن، حکم نهایی چی بود؟ هر 3 نفر تبرئه میشن و بله متاسفانه هیچ عدالتی اجرا نمیشه در این پرونده. اولگا، باغبونشون و گادمادر خانواده هیچ حکمی نمیگیرن. چند لحظه با من بیشتر همراه باشید تا چند ثانیه راجع به لیزا با هم حرف بزنیم. لیزا فقط 6 سال داشت. هنوز نه معنای مدرسه رو میدونست، نه طعم واقعی زندگی رو چشیده بود. داشت کودکی میکرد توی خونه‌ای بزرگ با آدم‌های بزرگ، ولی هیچ کدوم از این آدم‌ها نتونستن نجاتش بدن. همه گفتن مرگش یه تصادف بوده، اما بدنش حقیقت رو فریاد میزد. لیزا دیگه بین ما نیست، اما اون چیزی که براش اتفاق افتاد باید یادمون بمونه. نه برای انتقام، بلکه برای عدالت، برای اینکه یه کودک دیگه شبیه اون جایی قربانی همچین سکوتی نشه. یادش زنده و گرامی. اگر که نمیخواید توی صحبت‌های آخر پرونده گاسیپ هایی که ما معمولا با هم میکنیم همراه باشید، دمتون گرم که تا همینجا هم همراه بودید. اگر هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید خیلی خوشحال میشم سابسکرایب کنید. هم من هم بقیه بچه‌هایی که توی چنل هستن ما روز به روز بیشتر و بیشتر خوشحال میشیم که جمعمون بزرگتر شه و پیشا پیش خوش اومدید. یادتون باشه اگر دوستانی دارید که فکر میکنید محتوای جنایی و یا این چنل رو میپسندن حتما بهشون معرفی کنید، چون امید و انرژی کار من در این چنل حمایت های شماست. و رفقای اهل گاسیپ آخر پرونده ها، پرونده امروز یه حالت غیبت درمانی داشت برای من. غیبت خونم الان دیگه زیاد شده کاملا. تا چند هفته میتونم غیبت نکنم. ببینید معلوم نیست این بچه چه جوری از دنیا رفته، اما من همیشه توی تمام پرونده ها به مدارک تکیه میکنم و خب مدارک توی این پرونده به ما داره میگه که هر اتفاقی افتاده برای این بچه از بالای مجسمه پایین افتادن نبوده. در این که این خانواده خیلی مشکوک به قتله که اصلا شکی نیست. ما میدونیم که ترکیب قدرت و پول میتونه هر کاری انجام بده و میتونه خیلی از مسائل رو حل کنه، اما این رو هم نمیتونیم نادیده بگیریم که خود الکساندر هم یک پدر معصوم و بیچاره نبود در این پرونده. از ابتدا با وجود تمام تفاوت‌هایی که با مارینا داشت بازم اینقدر اصرار داشت که بیا با هم ازدواج کنیم. حتی وقتی که خانواده خودش هم موافق نبودن، خانواده پارتنرش هم موافق نبود، هیچکی موافق نبود، حتی خود مارینا هم خیلی با این ازدواج موافق نبود. وقتی که میدید آقا اصلا سطح و لول ما اندازه هم نیست، واقعا نه از نظر مالی نه از نظر جایگاه اجتماعی لولاشون با هم فرق داشت. یه مرد گلدیگر بود که کاملا برای پول رفته بود جلو و اینو نمیشه واقعا منکر شد. از اون طرف درسته خیلی گاسیپ این خانواده رو کردیم، ولی بیاید یه چیزی رو از حق نگذریم، از انصاف نگذریم. یه چیزی رو واقعا نمیشه نادیده گرفت راجبشون. بین اعضای این خانواده یک پیوند خیلی عمیق و محکمی بود. نمیدونم متوجه این موضوع شدید یا نه. همین که همشون سالها زیر یه سقف دور یه میز کنار هم دارن زندگی میکنن. یعنی باور کنید من یه وقتا حوصله خودمم ندارم. من خیلی مام بابامو دوست دارم، اوکی، خیلی خانواده‌مو دوست دارم، عاشقشونم،
اما نمیتونم به این فکر کنم که یه روزی مثلا دوباره برگردم به اون دورانی که همه با هم زندگی کنیم. من نمیتونم درک کنم چجوری این همه آدم با هم، شما اصلا بگو عمارت هر چقدر بزرگ، نمیفهمم. من نمیتونم. من حاضرم توی اتاق کوچیک ولی خودم باشم. و ما این سطح از همبستگی رو توی یه سری از خانواده‌های خیلی منسجم میبینیم. میدونین خانواده هایی که توی سخت‌ترین لحظه ها میتونن دست همو بگیرن و تا آخر با هم بمونن، به معنای واقعی راید اور دای هم هستن، بدون اینکه راهشون از هم جدا شه. حالا به هر قیمتی میخواد باشه دیگه، از این بدتر نیست دیگه. قتل توی این خانواده اتفاق افتاده ولی هیچکی دهنشو وا نکرد. ولی باز تصور این موضوع که اولگا تصورش میکنم مثلا با یه صورت بی احساس تونسته صدای خورد شدن گردن یه بچه 6 ساله رو زیر چرخهای ماشین لاکچریش بشنوه و تکون نخوره، نمیدونم، برای من واقعا قابل درک نیست. و از نظر گادفادر خانواده، چون لیزا 100% از خونه خودشون نبود، بالاخره یه مقداری از اصل و نسبش دیگه داشت به الکساندر برمیگشت دیگه، اما اولگا دختر خودش بود و 100% از خونه خودشون بود، حاضر بود هر کاری براش بکنه. با این که خیلی عاشق نوه‌هاش بود ولی باز بین دختر و نوه‌اش دخترش رو ترجیح داد. از اون طرف از زخما توی این پرونده واقعا نمیشه گذشت. اون 14 تا زخمی که روی بدن لیزا درست شده بود قشنگ مشخص بود یه حالتی که انگار یه نفر سر حیوان رو گرفته، که خب گفتم بهتون تو خونهشون گرگ داشتن دیگه، گرگ تاکسیدرمی شده، گرفتن سر این گرگو، دندونای بالاشو فشار دادن مثلا رو بدن این بچه، چون با یک دقت انسانی این زخم ها به وجود اومده بود. نمیشه که سگ یا حالا گرگ کنه، ولی سگ که اینجوری دقیق گاز نمیگیره که. دندونای سگا که مثلا اسباب بازی نیست که همشون مرتب باشه. قشنگ تابلو ساختگی بود این بخش. آره خلاصه خیلی پرونده عجیبی بود و موهای سرم احساس میکنم از اینجاها دیگه داره سفید رشد میکنه سر این پرونده به خاطر اسامیش. این صدای تق تق اگه یه وقتا میشنوید، چارلی داره اینجا دور و بر من راه میره، کف اتاق چوبه، تق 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 راه میره، منتظر من پاشم بهش تریت بدم. حالا بچه‌ها من الان میخوام یک مایو بپوشم و مستقیم بیام شیرجه بزنم در کامنت ها، تخمه به دست بشینم فقط نظراتتون رو بخونم. برام بنویسید شما چی فکر میکنید، کی یا کیا قاتلن، داستان چه جوری بوده، از کی بدتون اومد، از کی خوشتون اومد، همه چی رو برای من بنویسید. نظریه شماها رو خیلی دوست دارم بخونم. یه بارون خیلی شدیدم گرفته و وقتی بارون شدید میاد من باید چیکار کنم؟ کافی برم توی بالکن وایسم و از بوی بارون و گرمای کافی لذت ببرم. دروغ چرا، سر این پرونده هم یه ذره بدنم خوش شده، دارم پیر میشم دیگه، دارم فرسوده میشم. یه زمانی میشستم واسهتون باور کنید مثلا یه چند ساعت ویدیو رکورد میکردم، الان سر نمیدونم ویدیوهای طولانی ترم با هم رکورد کردیم ولی سر دیگه همین تایم ویدیو هم بدنم داره خشک میشه. حرف دیگه این ندارم بزنم، خیلی حرف زدم دیگه، نوبتی هم باشه نوبت شماست. برام کامنت بذارید. مرسی تا اینجا همراه بودید. من برم یه کافی بخورم و مثل همیشه سعی میکنم خیلی خوشقول با یک پرونده جدید بیام سراغتون. فعلا